شاید خیلی از شما عزیزانی که تا به امروز در راه علوم غریبه جستجو کردید، سرچ کردید، کاوش کردید، یکی از مطالب بسیار بسیار مهمی که براتون جای سوال باشه و با این مشکل و با این سوال خیلی چالش بوده در زندگیتون و چالش داشتید، این هست که واقعا چه کسانی می توانند برای گرفتن عهد موکل یا همچنین شاید به اون زبان عامیانه و حتی غلط برای موکل گیری اقدام بکنن و چله نشینی بکنن. با من همراه باشید تا انتهای برنامه برای شما عزیزان مقداری در مورد این مطلب صحبت بکنم تا این غبارها از روی اصطلاحاً ذهنتون کنار بره و اون به اصطلاح راهی که درش میخواید قدم بگذارید براتون بازتر بشه. پس این برنامه بسیار بسیار مهم و نایاب و شاید در هیچ آموزش شاگرد استادی هم نتونید پیدا بکنید رو با من تا انتها به دقت همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی و تندرست باشید. بارهای بار به شما عزیزان توصیه کردم اگر میخواد در زندگیتون بهترین ها نصیبتون بشه، نور الهی نصیبتون بشه و اون رفعت و مهربانی کائنات برای شما تعلق بگیره، به بزرگتراتون، به پدر مادرتون احترام بگذارید و این رو سرلوحه‌ای بکنید برای کوچکترهاتون. عزیزان، این رو به عنوان یک درد و دل برای شما در ابتدا میگم و بحث رو از اینجا شروع میکنم. من و زمانی که وارد علوم غریبه شدم، حالا به هر ترتیبی که در اون کانال رادیو ماورا برای شما میگم داستان رو که چه بوده و چه هست، از کجا شروع شد، وقتی کنکاش در زندگی میکنم، در این راه میکنم، حالا زندگی ماورایی که داشتم، خب هیچ کس نبود که دست ما رو بگیره، به ما یک کلمه یاد بده. هر که اومد به عنوان کسی که به ما چیز یاد بده، 2 روز بعدش اومد به ما، حالا این لطف خدا بود که خداوند به ما یک لطفی کرده بود، 2 روز بعدش می اومد میگفت آقا فلان کس برای من این کار رو انجام بده، همون کسی که من رفتم درگاه اون شاید یه چیزی به من یاد بده. و کسی نبود که به ما آموزشی رو بده و دست ما رو بگیره بگه آقا اینجا غلطه، اینجا درسته، اینجا برو، اینجا نرو، این کارو بکن، این کارو نکن. من کسانی در زندگیم اومدن که یکی از این بزرگواران که من هنوز هم ایشون هست و به عنوان یک صوفی یا ملا در یکی از شهرهای خراسان ایشون هنوزم اون اجاق به حساب کارکردش رو داره. زمانی که من اول رفته بودم، خب ایشون خیلی تاخچه بالا میذاره. بعدها متوجه شدم که خب ایشون بنده خدا به من میگفت که اگر شما یه ذره راه بیفتی زمین رو با آسمون میدوزی و هیچ کس نبود که به ما راهی رو نشون بده. شاید 2 کلمه به ما میگفتم، من سعی میکردم با اون 2 کلمه خیلی کارا انجام بدم و خیلی چیزها رو خودم دریافت بکنم، گرچه خداوند به من لطف کرد، هر چه بود خدا به من آموخت، خود این عزیزان آموختن، همیشه حمایت کردن بنده رو که کسی نداشتم به جز خداوند و این عزیزان. یادم هست به اون بنده خدا میگفتم آقا شمایی که مغازه داری به من رو شاگرد خودت بگیر برای آموزش. من 90 روز قول میدم صبح به صبح بیام در مغازت رو جارو بکنم و برای شما شاگردی بکنم، حتی شاگردی کار در مغازت رو بکنم، ولی خب نبود. اما امروز من سعی کردم در مقابل این عزیزانی که حالا هستن در کانال، شمایی که از گذشته هستید یا عزیزی که برای اولین بار هست با کانال آشنا میشه بیاد، چیزی رو که خودم نداشتم با سختی و مشقت سر و کله زدم درونش و راه بسیار خطیر. علوم غریبه مثل راههای دیگه نیست دوستان. این راه خطرش هزاران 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 برابر بیشتره. شما با چیزی سر و کله میزنی که او رو نمیبینی، به او شناختی نداری و در این راه رفتن و سالم در اومدن به جز لطف خدا چیزی نیست. و خواستم که این رو در اختیار شما بذارم، این کتاب صوتی تصویری کانال یوتیوب رو در اختیار شما بذارم، تجربیاتم رو بدون هیچ کم و کاستی در اختیار شما بذارم. واقعا اون کسانی که قدر اینا رو ندونن دیگه واقعا نمیدونم اسمشو با چی گذاشت، یا خوشی زیر دلشون میزنه، یا آدمی مثل من
این همه زمین خورده، بدبختی کشیده، مکافات کشیده، سختی کشیده رو در اختیار شما قرار میدم و واقعا اگر از این استفاده نکنید دیگه واقعا به خودتون ظلم کردید و به بنده‌ای که وقتم رو میذارم ظلم کردید. و یکی از مهمترین مسائلی که واقعا خیلی از عزیزان رو سردرگم میکنه و باعث میشه که در چهارراه چه کنم واقع بشن، اینجا بیاید و ندونه چی کار بکنید، همین مسئله است. واقعا چه کسانی میتونن تو این راه برن بشینن عهد موکل بگیرن، عهد چله نشینی بگیرن و حالا چله نشینی به دردشون بخوره، برن موفق بشن؟ این خیلی خیلی مهمه. اون کسان، آیا من هم جز اون افراد محسوب میشم؟ آیا من هم میتونم از این راه استفاده بکنم یا نه؟ به درد من نمیخوره، اینجا یه خط قرمز برای من میکشم و یه ضرب در و تمام، باید برم راه دیگه ای رو انتخاب بکنم. خیلی مهمه و خیلی ها رو من دیدم. برنامه قبلی من بهتون گفتم که خیلی ها سالهای سال میرن، سالهای سال واقعا میرن اون جلو، سختی میکشن، مشقت میکشن، بدبختی علوم غریبه سرشون میاد، راه اشتباه میرن، تازه به این فکر میافتن که آیا من وارد این راه بشم، آیا نشم، آیا این به درد من میخوره یا نمیخوره. اینا خیلی مهمه. امروز برای شما میخوام در مورد این صحبت بکنم که واقعا آیا شما این رو روش حساب بکنید که من وارد بشم موفق میشم یا نه. این دوستان یک مجموعه کلی هست، چون واقعا خصوصیش بخواد بکنید ما که نمیتونیم در مورد شخص شما نظر بدیم، یا مثلا هر شخص شما یه جور هستید و خیلی از چیزها رو فقط خودتون میدونید. این خیلی مهمه که باید بهش توجه بکنید. خب در این مجموعه کلی و در این مجموعه که به اصطلاح یک سری کلیجات گفته میشه، شما با خودتون رو قرار بدید ببینید آیا مثلا در اینجا شما واجد شرایط هستید یا نه. اولین چیزی که باید بدانید و اینکه شما جز اون افرادی که میخواید برید برای عهد موکل چله نشینی بکنید میتوانید یا نه، این هست: بصیرت و اعتماد به خود. شما باید نسبت به خودتون عزیزان بصیرت و اعتماد به خود رو داشته باشید، یعنی به خودتون بصیرت داشته باشید، به خودتون آگاهی داشته باشید و ضمناً اعتماد به نفس داشته باشید. در این راه کسانی که به خود مشکوکن، عزت نفس ندارن، قدرت قلب ندارن و در شک و در اصطلاحاً حیران بودن نسبت به خودشون و نسبت به این عوالم هستند، هرگز موفق نمیشن. مهمترین شرط و اولی ترین شرط همینه که شما نسبت به خودتون اعتماد، نسبت به اون علوم، نسبت به این راه و نسبت به اون انرژی خودتون اعتماد و به اصطلاح اعتقاد داشته باشید. اگر اعتقاد نداشته باشید، اگر اعتماد نداشته باشید، اگر با اصطلاحاً من همیشه میگم که بخواید اینجا الا کلنگی سیر بکنید و در این الا کلنگ نشستید، گاهی اینوری هستید گاهی اینوری هستید، به هیچ وجه نمیتوانید در این راه موفق بشید و مطمئن باشید جز کسانی خواهید بود که اگر به چله به اصطلاح عهد موکل نشسته باشید صدمه جبران ناپذیر خواهید خورد. این رو بهتون قول میدم. خب قبل از اینکه بریم سراغ شروط بعدی، تا اینجا که با ما همراه بودید و همراهی کردید ما رو، خوشحال میشم اگر که بالاخره به ما انرژی بدید و همچنین به این کانال کمکی بکنید، به این صورت که ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید. حالا کامنت فارسی میگذارید حتما پهلوش یک اوکی یا های یا کلمات انگلیسی برای ما حتما پست بکنید و زحمت بکشید گزینه لایک یا پسندیدن رو بزنید. بسیار بسیار به کانال کمک میکنه که این کانال توسط الگوریتم این سیگنال بهش داده میشه که شما این کانال ارزش داره و در دسترس بقیه هم قرار بده، که بقیه عزیزانی هم که نیاز به این درس دارن ولی استاد ندارن، حالا شاید مبالغ هزینه برای استاد خصوصی نداشته باشن، این درس‌های عام المنفعه
به اصطلاح بسیار به درد بخور در معرضشون قرار بگیره، در معرض دیدشون و از طریق یوتیوب آگاه بشن. و عزیزانی هم که عضو کانال نشده حتما سابسکرایب بکنن یا عضو بشن. حتما این زنگوله رو عزیزان بزنید، بگذارید روی گزینه همه یا اول که به محض اینکه ما برنامه رو ساختیم یا آموزشی متوجه بشید و بیاید. عزیزانی هم که مثل عزیزمون جناب سلطان یا تاها یا بقیه عزیزانی که خانم آزیتایی که به کانال کمک میکنن، عزیزان دیگه هم در خارج هستن، اگر میتونن این کانال کمک بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس یا آدرس پیپلی که در کامنت اول هست میتونن به کانال کمک بکنن. هرچند اندک لطف بزرگی میکنید. این کانالش ساپورتر و اصطلاحاً اسپانسری نداره به جز شما عزیزان که با حمایتاتون بالاخره ما رو در این راه به جلو میبرید و این انرژی رو به ما تزریق میکنید. خب بریم سراغ دوم. پس اولین چیز اعتماد و اعتقاد به خود، مهمترینش به خود و همچنین راهی که در او پا گذاشتید. شک در این وسط نداشته باشید. شک داشته باشید کارتون تمومه. دومین مطلب که بسیار بسیار باید در این راه در او نظر بکنید و تاریک و روشن هم نداره عزیزان، تاریک و روشن هم نداره. دومین چیز اصطلاحاً بالانس یا همون به اصطلاح تعادل در چاکرای شماست. اگر شما در چاکراتون و حالا چاکرایی که مخصوصا حالا در امور سفلی چاکرای پایین تر، در امور علوی و حضرات بالایی در چاکرای بالاتر و پایین تر با هم در آمیخته است، اگر تعادل نداشته باشید تا ثریا می رود دیوار کجید. به هیچ وجه نمیتونید در امور چله نشینی و گرفتن عهد موکل به نتیجه برسید. پس این رو هم مد نظر داشته باشید. اگر بنده برای شما پاکسازی چاکرا میذارم، چسبک میذارم، انصراف میذارم، برنامه پاکسازی و ملفاریز رو میذارم، اینا رو الکی براتون نمیذارم. کانال بنده یکی از بهترین، این رو به جرئت من بهتون میگم، یکی از بهترین کانال ها و جامع ترین کانال هاست در انواع اقسام دستورات که دوستان انجام دادن و نتیجه بسیار خوب هم گرفتن، اونم به صورت رایگان برای همه عزیزان. سومین چیزی که شما باید بدونید و بسیار بسیار مهمه بعد از اعتماد و اعتقاد و تعادل در چاکراهاست عزیزان، غرور و منیت رو بگذارید کنار. این غرور منفی است عزیزان. یکی غرور مثبت داره. غرور مثبت عزت نفسه، شعور و فهمه. یعنی شما درک دارید که آدمی هستید. اون غرور مثبت انسان هرچی داشته باشه کمگویی میشه، سر به زیرتر میشه. این غرور منفی های و هویت بیشتره و پرحرفتر میشی، حرفای به درد نخور زیاد میزنی و در این راه هم صدمه بسیار زیادی به شما خواهد زد. در کجا میزنه؟ در این که شما به راحتی گول میخورید در چله، به راحتی گول میخورید. دیگه بقیه مباحثش رو من نمیخوام توضیح خصوصی بدم که چی کار بکنید چی کار نباید بکنید. اینها براتون اصطلاحاً لیستی است که دارم شماره گذاری میکنم که باید بدونید. حالا بعداً شاید در مورد اینا تک تک باز هم برنامه درست کردیم. چهارمین چیزی که میبایست ازش دوری بکنید و به اصطلاح یه مقداری باید در خودتون این رو پالایش بکنید، این هست: آموزش را کنار نگذارید. یعنی چی؟ یعنی نیاز به آموزش در شما باید مدام احساس بشه. چجوری؟ حالا من بهتون میگم این کجا تو چله بهتون ضربه میزنه. وقتی که شما میخواد یه چله بشینید، استاد به شما چله داده و خب به شما گفته دیگه از امروز میتونید برین کار رو انجام بدید. وقتی شما حس نیاز نسبت به اون استاد رو از خودت میبری و میگی دیگه من همه چیز رو بلدم،
دقیقاً در روزهای ابتدایی موجوداتی میان سراغ شما چون این رو میدانن و این رو هم میدونن. این دوتا تقریبا مکمل هم دیگه است. این دوتا رو میدونن، میان سراغ شما، به راحتی شما رو از اینجا گول میزنن. به شما میگن که خب دیگه شما موفق شدید، ما اومدیم کنار شما و از امروز دیگه نیاز به کسی نداری، ما هستیم در خدمت شما، این کارا رو میکنیم، این کارا رو میکنیم، دیگه شما بیا بیرون و این کارو بکن، اون کارو بکن. گرچه هیچ نتیجه نگرفتی هنوز، اما اومده شاخ شما رو بشکنه، میاد این کارو میکنه. عزیزان شک نکنید، اگر اینها رو نداشته باشید، یعنی اینو نداشته باشید، یعنی این نیاز به آموزش رو احساس بکنید در خودتون، غرور و منیت رو نداشته باشید، نمیاد شما رو میاد محک بزنه. اینجا نمیاد، میدونه شما گول نمیخوری. متوجه شدی؟ نه خیلی اونجایی که میاد گول میزنه، از اینجا گول میزنه، از این دوتا گول میزنه و پرونده شما رو میچینه، قشنگ میبنده، میپیچه، تموم شد رفت و آنچه که نباید بیاد سرتون میاد. پس چهارم مطلب این هست: حس آموزش رو از خودتون نگیرید و فکر نکنید که در آموزش بی‌نیازید، چون هیچی واقعا نمیدونید. به قول ابن سینا میگه انقدر فهمیدم که هیچ هنوز نفهمیدم. و اما یکی از مطالب بسیار بسیار مهم که این رو هم باید بدانید و آخرین مطلب این بحث من هست که این رو به اصطلاح شما باید متوجه باشید، حالا بجز این 4 تایی که من اینجا گفتم و باعث مهم هست در این که شما بتونید در چله نشینیتون موفق بشید. عزیزان خود رو از سردرگمی در بیارید. عزیزانی که نگاه بکنید، این اعتماد به نفس و این به اصطلاح چیزی که بهتون گفتم با این مطلب فرق میکنه. کسانی که سردرگم هستند و تمرکز ندارند، این بذارید من اینجوری بهتون بگم: 5 عدم داشتن تمرکز. کسانی که سردرگم هستن، تمرکز ندارن، رفتن چله نشینی بکنن. حالا خیلی از مطالب ریزتر هم هست، تا این 5 مطلب اساسی ترینش هست. اگر شما اینها رو داشته باشید، مطمئن باشید در چله نشینی دفعه اول، دفعه دوم، دفعه سوم، نه دفعه پنجم دیگه نتیجه میگیرید. ولی اینا رو نداشته باشید، یه جاتون لنگ بزنه کارتون تمومه. این عدم داشتن تمرکز یکی از مهمترین چیزهایی است که شما وقتی که به اصطلاح در چله نشینی میخوای حاضر بشی، به شما بسیار در ارتباط گرفتن کمک میکنه. یعنی یکی از شروط اساسی است و یکی از مطالبی که شما در چله نشینی شمع روشن میکنی جلو خودت، یکی از همینا داشتن تمرکز بالا بر روی گفته ها و همچنین در تمرکز و زوم روی اون شمع هست. این خیلی خیلی به شما کمک میکنه. اگر من بگم تمرکز داشتن و عدم سردرگمی یکی از مطالب اصلی و بنیادی هست در چله نشینی و گرفتن عهد موکل یا همچنین عهد بستن، دعوت با دیگر بزرگواران بالایی و پایینی یا هر چیز، یکی از مهمترین هاش هست. شاید شما باور نکنید، ولی واقعیت آنچه که شما رو میتواند در وهله اول به درجه بسیار خوبی برسونه، همین، یعنی پله‌های بالاتر شما برسید، همین داشتن تمرکز و به اصطلاح جمع کردن نیروی خودتون در داد و گرفتی که میخواید انجام بدید. مثل آدم میمونه، مثل تیرانداز میمونه که دقیقاً هدف رو زوم کرده روش و میخواد وسط خال بزنه. ولی وقتی شما یه آدمی باشید تمرکز نداشته باشید، معلومه تیرتون به کجا بخوره و چه اتفاقی بیفته. پس سعی بکنید عزیزان از این مطالبی که شاید به نظر خیلی خیلی ساده بیاد، اما یکی از بنیادی ترین مطالب هست، درس هایی رو که به صورت رایگان در اختیار شما قرار داده شده استفاده بکنید و اینها رو سعی بکنید سرلوحه کارتون، سرلوحه زندگیتون، سرلوحه آموزشاتون بکنید که انشالله ازش آنچه که نیاز هست موفقیت بگیرید و به موفقیت برسید. انشالله که در این راه موفق باشید. عزیزان انامه داستان قسمت دوم سرگذشت شخصی بنده در کانال داستان گذاشته شد و انشالله میتونید برید از اون استفاده بکنید و عزیزانی که داستان رو دنبال میکردن انشالله علی مقدار مشغله که همیشه سعی میکنیم این
زمان داستانگذاری ها کمتر بشه و سریعتر داستان ها در اختیار شما قرار بگیره. عزیزانی هم که داستان دارن، سرگذشت ماورایی دارن یا هر اتفاقی در ماورا براشون افتاده، میتونن به آیدی که در اصطلاحاً کامنت اول پین میشه در زیر همین کلیپ بیان و از اون طریق داستانشون رو به صورت فایل صوتی بالای 15 دقیقه، حالا هرچه بیشتر مهم نیست ولی بالای 15 دقیقه باید باشه، بعد حتما قید بفرمایید در اون کانال که شما حتما در تلگرام که بنده براتون داستان رو واگویی بکنم یا با صوت خودتون داستان گذاشته بشه. امیدوارم این درس براتون ارزش دیدن رو که 100% داره داشته باشه، ازش بتونید بهینه استفاده بکنید و برای موفقیت در این امر. بهترین ها براتون آرزو دارم. ما رو از دعای خیرتون بهره نگذارید. تا جلسه بعدی، تا لایو پرسش و پاسخ دیگر، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.